در خدمت جناب آقای دکتر آدینه هستیم، فوق تخصص غدد هستن. ایشون یه سوالی خیلی ذهن خانواده افراد دیابتی و مخصوصا دیابتی‌های حالا نوع 1 رو درگیر میکنه و اون بیماری سلیاک هستش و اهمیت کنترل بیماری دیابت با وجود بیماری سلیاک. اگه یه فرد دیابتی به بیماری سلیاک مبتلا بشه، میخواستم در مورد این موضوع صحبت کنید برام. خواهش میکنم. بیماری سلیاک یه بیماری تقریبا میشه گفت همجنس دیابت نوع 1. یعنی دیابت نوع 1 هم دقیقاً یه بیماریه که یه زمینه ژنتیکی معمولاً تو فرد وجود داره، یک سری به اصطلاح مشکلاتی روی بعضی کروموزوم‌ها هستش و یه اختلال، حالا استرس، ویروس یا هر علتی دیگه‌ای میتونه اون بیماری رو بروز بده. مثل نوع 1 دیابت، نوع 1 دیابت بیماری به اصطلاح وراثتی و این چیزا نیست، بیماری یک هست که دقیقاً به همین صورت اختلالات کروموزوم داره، یه استرسی ایجاد میشه و دیابت نوع 1 ایجاد میشه. حالا چه ارتباط داره و چه اهمیت داره با به اصطلاح کنترل بیماری نوع 1؟ بیماری دیابت نوع 1 رو میدونیم که اکثر توی سن پایین، جوان‌ترا، بچه‌ها تو اینا هستش و معمولاً بعد از یه اتفاقی، حالا خیلی وقتا شده اخیراً مثلا بعد از کرونا یه مقدار ریتش رفت بالا و درمانشون قطعاً انسولینه، درمان انسولین. حالا یه دیابت نوع 1 میاد و داره رو درمان با انسولین هستش و قند خونش کنترل نمیشه. اینجا ما یه مقداری باید شک کنیم نکنه بیمار ما مبتلا به بیماری سلیاک هم باشد. مثل دیابت نوع 1، سلیاک بیشتر به صورت کمخونی خودشو بروز میده و کمبود ریزم و غذیا، یعنی قسمت دوم 12 اون پرزاش میریزه و وقتی پرزای روده بریزه، روده لخت بشه، خیلی از ریزم و غذیا جذب نمیشن، خیلی ویتامینا جذب نمیشن. این عملاً باعث میشه که همزمان کنترل دیابت هم دچار اختلال بشه. کنترل دیابت نوع 1، یه بیمار دیابت نوع 1 رو کنترل بوده، الان قنداش رفته بالا، یکی از علت‌ها میتونه سلیاک باشه. پس اینجور وقتا ما باید شک کنیم به بیماری سلیاک. خب یه سری آزمایش‌ها رو میگیریم، نظر کمخونی، یه سری آنتیبادی‌ها رو به اصطلاح چک میکنیم برای بیمار و اگر مثبت باشه درخواست میکنیم که اندوسکوپی انجام بشه و یک نمونه‌گیری از قسمت دوم 12 که معمولاً کار پرخطری نیست و راحت هم انجام میشه و بعد از اون تشخیص سلیاک اگر مسجل بشه، کنترل دیابت یه مقداری به اصطلاح و تغذیه یه مقداری متفاوت میشه. مثلا وقتی که دیگه بیمار سلیاک داره، ما از گلوتن و پروتئین هایی که توی همین گندم و نون معمولی هست ما نمیتونیم استفاده کنیم. اگر بیمار گلوتن یا همین نون معمولی استفاده کنه، بعدن فکر میکنه این پروتئین نون عملا یک دشمنه و در مقابل اون دوباره یک عکس العمل نشون میده و پرزا روده دوباره میریزه، سوء تغذیه پیدا میکنه و کنترل دیابت هم دچار مشکل میشه. این افراد میرسن پیش متخصصای تغذیه و اینا رژیمای گلوتن فری میدن، از مواد غذایی به اصطلاح بدون گلوتن استفاده کنن. خیلی رژیم سختیه ولی قابل درمان هست. پس کلا بیماری سلیاک مختص بیماران دیابتی نیستش، افراد غیر دیابتی هم ممکنه مبتلا به این بیماری بشه. دقیقاً ما میتونیم وقتی که یک فردی به اصطلاح میاد، حالا غیر از دیابتی میاد پیش شما، میگه که همه ریزم و غذاش کمه، آهن پایینه، زینک پایینه، خیلی از پایینه و شرح حال میگیریم علائم سوء هاضمه هم داره، یکی از علتات اون فردی که حتی دیابت نوع 1 نداره میتونه سلیاک باشه. اینا سابقه فامیلی کمخونی هم دارن، میگن مادر من کمخونه پدرم کم شده، اونا هم احتمال یک سلیاک خیلی خفیف داشته باشن و تو این فردی که به ما مراجعه میکنه سلیاکش یه مقداری مشخص تر باشه. پس سلیاک هم اینجوری نیست که قطعاً با دیابت نوع 1 باشه، ولی گفتم دقیقاً علت ایجاد سلیاک میتونه همون علتی باشه که دیابت نوع 1 یا همون علتی باشه که بیماری کمکاری تیروید، اون هاشیموتو که معمولاً تو جامعه زیاده
همون علت باشه و ایجاد شده باشه. افرادی که حالا مبتلا به دیابت نوع 1 هستن لازمه هر چند وقتی یه بار چکاپ بشن که از نظر سلامت و مبتلا نبودن به سلیاک چکاپ بشن؟ معمولا چون ارتباط داره و خیلی مهمه، تو اونایی که دیابت نوع 1 دارن و کنترل نمیشن قطعا ما این کار رو انجام میدیم و توصیه شده حداقل یک بار افرادی که دیابت نوع 1 دارن از نظر سلیاک، از نظر کمکاری تیروئید بررسی بشن. با این حال چون حالا تستای یه ذره پرخرج و یه ذره هزینه بر هست، البته الان آزمایشگاهی داریم که خیلی خوب با قیمت‌های پایین میتونن این کار انجام بدن، چون آزمایشاش دیگه عمومی شده تقریبا. ما معمولا وقتی که دیابت کنترل نمیشه این رو چک میکنیم، یعنی دیابت نوع 1 که الان کنترل نمیشه میگیم از نظر سلیاک و سابقه ژنتیکی و خانوادگی بله، داره. سابقه ژنتیکی خانوادگی هم اگر داشته باشن، علائم سوء تغذیه، سوء جذب داشته باشن، سوء هاضمه داشته باشن، ما زودتر میریم برای تشخیص سلیاک. خواهش میکنم. خیلی ممنون.